خیانت بزرگی در حق خودت کردی اگه تا به الان سالاد ماکارونی رو به روش‌های قبل درست می‌کردی. یه بارم به این روش درست کن، مطمئنم که عاشقش میشی. قارچ‌های خرد شده رو توی روغن یا توی کره تفت میدیم. بعدم بهش کمی آب لیموی تازه اضافه می‌کنیم تا اینکه سیاه نشه. برای سس این سالاد از ترکیب سس مایونز به همراه سس خردل استفاده می‌کنیم. کمی پیازچه می‌زنیم. نمک و فلفل سیاه اضافه میکنیم و در آخر آب لیموی تازه خوب با هم مخلوط میکنیم و کنار میذاریم. حالا ماکارونی های پخته شده رو به ظرفمون اضافه میکنیم. ژامبون خرد شده رو میریزیم به همراه کنسرو سبزیجات، خیارشور، فلفل دلمه های رنگی و قارچمون. در آخر هم بهش سس رو اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و برای 3-4 ساعت میذاریم داخل یخچال. به همین سادگی و خوشمزگی امیدوارم درست بکنید و لذتشو ببرید. نوش جان.